ما اینجا اومدیم بیا اینجا تو که کتیما نکردی سنگ کاغذ قیچی ما بردم برو سنگ کاغذ قیچی بوی سنگ کاغذ قیچی حالا ما بردم بردم برو بخود تیز کرد همین دو شما چی شد بگه نه بخوریم گوی سنگ کاغذ قیچی برو های اوه بیا یک ملاقی ملاق یک ملاق جانانه یک ملاق جانانه نه افغان نشی دوستای عزیز ما البته کاغذ قیچی سنگ اجرا میکنیم ببینیم که کی زیادتر میبره و این غذا را میخوره که روش است چپس است حالا ببر نوشابه را بیار نوشابه چی شد؟ نوشابه را در اتاق ماندی نه سمیم نوشابه اون دوجست بالا خب دیگه هر کس که برد نوش جان میکنه تا اون یک نقطه که ما انتخاب کردیم تا اوجا میدوه و پس میای هر کس که باخت بردگی دیگه نوش جان میکنه این برف خدایی دی برف بسیار مزه میده کمی روشه که بخوری نوش جان کنی اوکی بیا یک نه اوش کرده باشی تا که نبری بیا یک اول ما شروع میکنم اول ما تو اوکی کاغذ چی؟ کاغذ سنگ قیچی سنگ کاغذ قیچی سنگ برده بیا خواه یک نفر بردم برو بخود تیز کرد نه غلطی بس اومدم اوکی سنگ کاغذ قیچی برو کتازی بکو سمیم تو هم بیا برو الان کرش تلاش بیا سمیم برو دیگه سمیم نه انت کذا برو گرم میای با نه برو برو کتی ما اینجا اومدیم بیا اینجا تو که کتیما نکردی سنگ کاغذ قیچی ما بردم برو سنگ کاغذ قیچی بوی سنگ کاغذ قیچی حالا ما بردم بیا اینجا بیا برو سنگ کاغذ بیجه بیا سنگ کاغذ قیچی با بردم سنگ کاغذ قیچی برو من سنگ کاغذ قیچی لالان بابا کی با تو کاغذ سنگ کاغذ قیچی سنگ کاغذ قیچی برو چیز نمونه زود خراب بیا مشت مساوی شد بیا برو تلفون افتید حالا تلفون افتید ما برم بسه تلفون افتید بیا برو خدا سنگ کاغذ قیچی برو ما سنگ است سنگ میبره برو سنگ میبره بگی سنگ کاغذ قیچی برو
برو زود. برو باخت شهر برو. من بخیر. از را گشتن موندم. ما برده بودم. نه خورده نمیتونی. سان کاغذ قیچی کو بابا. سان کاغذ قیچی. چی برد؟ برو. حالا کتما بده ما برده شو. برو دیگه تو اشتباه میکنه بده. برو میشه. برو باور که از رفتار بند. یا دیگه غلطی نکن. سان کاغذ دخلی کردی برو تو اونجا برو بانده پیاده برو نه ما باید جال کنن. نه اصول کن نه رنگ کاغذ قیچی برو وی شیما نمونده به خدا و قرآن وی بخدا یا براس. سان کاغذ قیچی برو قیچی میبازی قیچی میبازی ها؟ ما قیچی همراه سنگ سنگ برو قیچی میبازی. برو کباب کو کباب بیانگه میره. حالا بود حالا ما دیگه دواش نمیگم با حالا این روش یخ زده دوستا ما میایم در اینجا سعی کن دوستای ما لبلبو گشت حالا یه چطور میخورن روغنش یخ زده یک رقمک این تو خورده همین رو شما چی شد؟ بگه نه بخوریم روغن بده. یه چطور بخوری؟ یخ زده روغنش برو گریش بگه یخ زده من مردم. دوستای عزیز سعدمند و سر حال باشین امیال سعی کنم صحیح آمده ریستم باید سعی کنه کار صحیح میایم یا نه چشمای من بگی دیگه برو تو بگی دوستای عزیز دوستای من بخاری روشن کن بخاری موتره بخاریش چی بدن؟ نه خوب بریم گرم بیایم دوستای عزیز سعدمند و سر حال باشین امیال بسیار برف است ولایت کندوز یک چشمم نو کور شده دوستان لطفاً فالو کنین لایک کنین دوستای ما یخ دارم فالو کنین لایک کنین کامنت بانین سکر پرایز کنین نفس ما بر آمد ایره دوستای ما یخ روشم یخ زد چپسم یخ زد پیازش هم نخوردیم نوشابه مچم خلاص دیگه جور و صحتمند و سرحال باشین حال دیگه چشم تاگر شد. لایک فالو کامنت پیاز نخورده خداحافظ چند دفعه اوی گود بای اوه بیا یک ملاقی یک ملاق جانونه نام آوگار نشی حالا با خدا یک بس خداحافظ دوستان خداحافظ چی میکنین شما ما رفتم بتکن بس برو خیلی بیشین حاله نه بس stop گود بای لایک کامنت یادتان نره پیش با کوی عزیز خداحافظ بای